1001 شب. آغاز داستان. حکایت شهریار و برادرش شاه زمان. چنین گویند که ملکی از ملوک آل ساسان سلطان جزایر هندوچین بود و دو پسر دلیر و دانشمند داشت. یکی را شهریار و دیگری را شاه زمان گفتندی. شهریار که برادر مهتر بود به داد و دلیری جهان بگرفت و شاه زمان پادشاهی سمرقند داشت و هر دو 20 سال در مقر سلطنت خود به شادی گذاشتند. پس از آن شهریار آرزوی دیدار برادر کرده وزیر خود را به احضار او فرمان داد. وزیر برفت و پیغام بگزارد. شاه زمان همان روز خرگاه بیرون فرستاده، روز دیگر مملکت به وزیر خود سپرد و با وزیر برادر از شهر بیرون شد و در لشکرگاه فرود آمد. شبانگاه یاد آمدش گوهری که به هدیه برادر برگزیده بود بر جای مانده. با 2 تن از خاصان به شهر بازگشت و به قصر اندر شد. خاتون را دید که با غلامک زنگی در آغوش یکدیگر خفته‌اند. ستاره به چشم اندرش تیره شد. در حال تیغ برکشیده هر دو را بکشت و به لشکرگاه بازگشت. بامدادان کوس رحیل بزدند. همه روزه شاه زمان از این حادثه اندوهگین میرفت تا به دارالملک برادر رسید. شهریار به ملاقات او بشتافت و به دیدارش شاد گشته از هر سوی سخن میراند، ولی شاه زمان را کردار غلام خاتون از خاطر به در نمی رفت و پیوسته محزون و خاموش بود. شهریار گمان کرد که خاموشی و حزن او را سبب دوری وطن و پیوندان است. زبان از گفتار در کشید و به حال خویشتنش گذاشت. پس از چند روز گفت: ای برادر، چون است که تنت نزار و گونه ات زرد می شود؟ شاه زمان گفت: گر من ز غمم حکایت آغاز کنم، با خود دل خلقی به غم انباز کنم. خون در دل من فسرده بینی 10 توی، چون غنچه اگر من سر دل باز کنم. شهریار گفت: همان به که به نخجیر شویم، شاید دل را نشاط پدید آید. شاه زمان گفت: گر روی زمین تمام شادی گیرد، ما را نبود به نیم جو بهره از آن. شهریار چون این بشنید خود به نخجیر شد و شاه زمان در منظری که به باغ نگریستی ملول نشسته بود که ناگاه زن برادر با 20 کنیزک ماهروی و 20 غلام زنگی به باغ شدند و تفرج کنان همی گشتند تا در کنار حوض کمرها گشوده جامه ها بکندند. خاتون آواز داد که یا مسعود. غلامی آمد گران پیکر و سیاه. خاتون با او هماغوش گشت و هر یکی از آن غلامان نیز با کنیزی بیامیختند. زنگی گهران میان گلزار اندر، لب بر لب لعبتان فرخار اندر. گفتی که به گلشن اندرون زاغانند، برگ گل سرخشان به منقار اندر. چون شاه زمان حالت ایشان بدید با خود گفت که مهنت من پیش مهنت برادر هیچ ننماید، نشاید که از این پس ملول شوم. پس از آن ملالتش نماند و به عیش و نوش و خور و خواب گرایید. چون برادر از نخجیر بازگشت دید که گونه زرد شاه زمان ارغوانی و تن نزارش توانا گشته. شهریار شگفت مانده گفت: مرا از حال خیش آگاهی ده که چرا پیش از این تنت کاسته و گونه‌ات زرد میشد و اکنون برخلاف پیش تندرست و شادانی. شاه زمان گفت: سبب اندوه بازگویم ولی سبب شادی نیارم گفت. پس ماجرای زن خویش و غلام زنگی و کشتن آن هر دو باز گفت. شهریار سبب شادی را مبالغت کرده سوگندش داد. شاه زمان ناگزیر حکایت زن برادر و کنیزکان و غلامان حدیث کرد. شهریار گفت: مرا بسی اعتماد بر خاتون است، تا عیان نبینم باور نکنم، تا هست عیان تکیه نشاید به خبر بر. شاه زمان گفت: به نخجیر 10 روز فرمانده و چنان باز نمای که به نخجیر همی روم. چون لشکریان به نخجیر شوند تو باز ایست که آنچه من دیدم تو نیز ببینی. شهریار چنان کرد. پس هر دو برادر در منظری نهفته بنشستند. ساعتی نرفته بود که خاتون و کنیزکان و غلامان به باغ اندر شدند و در کنار حوض بنشستند. شهریار آنچه از برادر شنیده بود به عیان بدید و
با برادر گفت پس از این ما را شهریاری نشاید. آنگاه سر خیش گرفتند و راه بیابان در پیش. چند شبانه روز همی رفتند تا در ساحل عمان زیر درختی که در پیش چشمه ای بود لختی برآسودند. پس از آن عفریتی بلند و تناور صندوق آهنین بر سر از دریا به در آمد. ملک زادگان از بیم به فراز درخت شدند. عفریت به کنار چشمه فرود آمده صندوق باز کرد و دختری ماهروی به در آورده با او گفت ای پری روی آدمی پیکر، رنج نقاش و آفت بتگر، که تو را شب زفاف از کنار داماد برده و دل به مهرت سپردم. اکنون تو پاس دار که مرا هنگام خواب است. پس سر اندر کنار دختر نهاده بخفت و دختر را بر فراز درخت به ملک زادگان نظر افتاد. سر عفریت را نرمک به زمین گذاشت و ملک زادگان را به فرود آمدن اشارت کرد و از عفریتشان بترسانید. ملک زادگان فرود آمدند. ماهروی ایشان را به خود دعوت کرد و از عفریت همی ترسانید تا اینکه از بیم جان دعوتش را اجابت کردند. پس از آن دختر بندی ابریشمین به در آورد که 570 انگشتری در آن بود. گفت میدانید که این انگشترها چیستند؟ ملک زادگان گفتند لا والله. دخترک گفت خداوندان اینها در پیش این عفریت با من آنچه شما کردید کرده، انگشتری به یادگار سپردند. شما نیز انگشتری به من سپارید و بدانید که عفریت مرا در شب نخستین از بر داماد رو بوده و در صندوق آهنین کرده و در میان این دریای بی پایان پاس از من همی دارد. غافل است از اینکه ما را به دم پیر نگه نتوان داشت، در خانه دلگیر نگه نتوان داشت. آن را که سر زلف چو زنجیر بود، در خانه به زنجیر نگه نتوان داشت. شاه